داریوش شاه شکست خورد. اسکندر مصیبت در راهه. شاه باخت و فرار کرد اسکندر تو را، آری و برزن مونده تنها جلو سپاه. گفتن جایی نمیرم همین جز خط ما، هر کی مونده رو جمع کرد شدن آخرین دفاع. نقشه کشید رو خاک گفت بریم سمت تنگه، میریزیم از بالا هرچی تیر و سنگه. سرباز و ایل و مردم را افتادن دنبالش، قسم خوردن بمونن تا پای جون کنارش. رسیدن در بند پارس چیدن خط کمین، نشستن تو بلند و نیزه ها سمت زمین. چنان زخمی بر غرور اسکندر وارد کنم که تا آخر عمر نام آریوبرزن را فراموش نکند. اسکندر پا گذاشت تو تنگ پی بوی خون، آری و برزن نشسته کمین به قصد جون. تا دیدن بدرکب خوردن پاشید مغزشون، لشکرش موندن زیر سنگا شدن غرق خون. شدن جونشون رسید به لب، برگردید همه بکشید عقب. یعنی چی که هیچ راهی برای عبور از سنگ نیست؟ ولو تو آریوبرزن چند هفته است که ما پشت این تنگه گیر کردیم. سرورم یه چوپانی اومده میگه یک راه مخفی برای عبور از سنگ بلده.